آیا تا به حال نجوای نرم و آرام درون خود را احساس کرده اید که به شیوه هایی خاص شما را به مسیرهای ناشناخته و عجیب هدایت می کند؟ این تجربه بازتابی از خود برتر شماست، بخشی از وجود شما که به جهانی دیگر تعلق دارد. او همچون کتابخانه عظیم و کامل در بردارنده همه زندگی ها، رویدادها و تجربیات و هر احساس و هر تفکر شماست. او فراتر از زمان و مکان است. اگر شما بخواهید زندگی خود را به یک بازی کامپیوتری تشبیه کنید، خود برتر شما آن کسی است که در مقابل کامپیوتر نشسته و به دلخواه بازی‌ها را انتخاب می‌کند. این شخص می‌تواند به راحتی از یک بازی به بازی دیگر در کامپیوتر خود برود و یا یک بازی را در لول‌های مختلف آن بازی کند. برای ابرآگاه شما محدودیت‌های گذشته و آینده وجود ندارند و به همین دلیل او همه پاسخ‌ها را می‌داند. او راهنمایی کننده‌ای روشنایی بخش است که در درون هر کدام از ما ساکن است و ما را با جهان روح و معنا گره می‌زند. خود برتر مقوله‌ای جذاب و عمیق است که اگر همراه من بمانید در آینده‌های نزدیک در ارتباط با او و کلاً روح انسان، زندگی‌ها و ابعاد آن بسیار بیشتر گفتگو می‌کنیم. ولی امروز با نگاهی دیگر به درس‌های دولورس کانون با هم به سفری درونی برای یافتن نشانه‌های ظریف ولی قدرتمندی می‌رویم که گفته می‌شود خود برتر یا همون بخش آسمانی ما در گوشه و کنار لحظات ما قرار داده تا راه را گم نکنیم. این نشانه‌ها فراتر از فقط یک اتفاق هستند. آنها را میتوان کلیدهایی دانست که بینش عمیق‌تری را از حقیقت و منزلت ما در کائنات در ما ایجاد می‌کنند و وقتی که ما سیگنال را میگیریم و پاسخ میدهیم، درها را به روی شناخت بیشتر خود، بیداری معنوی و همراهی و هماهنگی عمیق‌تری با ساختار پیچیده جهان باز می‌کنیم. پس با من همراه شوید تا راز این نشانه‌ها را دریابیم و بخشی دیگر از گنجینه‌های درونی خود را کشف کنیم. نشانه اول احساسی است که به تو میگوید که چیزی درست نیست یا اینکه یک جای کار ایراد دارد. این حس اغلب بسیار ملموس‌تر از آن است که بتوان آن را نادیده گرفت. چنین احساسی ممکن است در زمینه‌های مختلف زندگی از روابط شخصی گرفته تا تصمیم گیری‌های مهم در درون ما ایجاد شود و در بیشتر مواقع به صورت یک یادآوری آرام و پیوسته است که با هر دلیل و منطقی که ما بخواهیم چیزی را برای خود توجیه کنیم، این احساس درونی با سرسختی تکرار می کند که اشکالی در کار است. صرف نظر از این که به طور کاملا طبیعی ممکن است که انسان خود از ورود به ناشناخته‌ها احساس ترس و دلهره داشته باشد که دلیل چنین ترسی تجربیات گذشته و برنامه‌های ذهن ناخودآگاه است. در این باره من پیشنهاد می‌کنم که اگر علاقه‌مند به آشنایی بیشتر با مدیریت ذهن هستید، حتماً ویدیوی رهایی از ماتریکس ذهنی را در این کانال ببین. ولی حسی که ما در اینجا از آن صحبت می‌کنیم، از کانال روح و شهودی که فراتر از تجربیات فعلی زندگی شماست سرچشمه می‌گیرد و بر پایه دلایلی است که در این لحظه بر شما پوشیده است. درک تفاوت بین ترس از ناشناخته‌ها که معمولاً
واکنش حفاظتی ذهن بر اساس تجارب گذشته اوست، با این احساس درونی انسان جزو درس‌های مهم سفر زندگی انسان است. به عبارتی دریافت‌های واقعی برگرفته از دانشی عمیق‌تر هستند که به ما نشان می‌دهند در چیزی یا جایی باید تغییر ایجاد شود. روش‌هایی مانند مراقبه، قرار دادن یک دفترچه ثبت افکار و احساسات و نوعی ژورنال برای انعکاس درون خود و تمرینات ذهن آگاهی به ما کمک می‌کنند تا با پاکسازی فضای درونی خود ترافیک ذهن را کمی کمتر کنیم و به مشاهده درون خود بنشینیم تا پیام‌های ابرآگاه خود را که بسیار آرام هستند از میان رفت و آمد افکار زمینی خود تشخیص دهیم. نشانه دوم صدای نجواگونه درونی است. یکی از مهمترین نشانه‌های رشد شخصی و معنوی انسان دریافت و تشخیص این سیگنال درونی است که در اکثر موارد نادیده گرفته می شود. این زمزمه درونی به گفته دولورس کانن صدای دانش برتری است که از سطوح عمیق‌تر آگاهی انسان برمیخیزد. نجوایی ضعیف ولی عمیق است که مانند قطب نمایی در میان چالش‌های زندگی ما را به مسیرها و تصمیماتی که با خود حقیقی ما در هماهنگی و هارمونی هستند هدایت می‌کند. بخش بزرگی از کار دولورس کانن به ویژه تکنیک او در زمینه هیپنوتراپی کوانتومی بر دریافت و تشخیص واضح‌تر این صدای درونی با آرام کردن ذهن استوار بوده. در حقیقت در وضعیتی از آرامش و به دور از حواس پرتی و سر و صدای ذهن و افکار می توانیم با آگاهی که در لایه‌های عمیق درونی ما حضور دارد ارتباط برقرار کنیم. تمرین‌هایی مانند مدیتیشن، یادگیری شیوه‌های تنفس آگاهانه که به زودی در این مورد خاص ویدیوی جامعی را خواهیم داشت و استفاده روزانه از دفتر خاطرات و گذراندن زمان بیشتر در طبیعت برای قدرت بخشیدن به این نجوای درونی بسیار ارزشمند و تأثیرگذارند. هر کدام از این روش‌ها ما را بیشتر به خودآگاهی عادت می‌دهد و رفته رفته با کاهش هیاهوی ذهن برای ما فضایی برای مشاهده درون ایجاد می‌کنند. ارتباط با صدای درونی برای تصمیمات و انتخاب‌هایی که با ذات حقیقی ما همخوانی دارند امری حیاتی است. زمانی که ما یاد می‌گیریم که صدای راهنمای درون خود را بشنویم و به آن اعتماد کنیم، سفر عمیق و تحول‌انگیز ما به سوی رشد و بیداری چه شخصی و چه معنوی آغاز می‌شود. نشانه سوم همزمانی‌ها هستند. اتفاقاتی که در بیشتر مواقع کاملاً تصادفی به نظر می‌آیند، اما در واقع نشانه‌های کیهانی هستند که معانی بسیار عمیق‌تر را در خود دارند. بر اساس تحقیقات و مشاهدات دولورس کانن، همزمانی‌ها رویدادهای مهمی هستند که پرده از شیوه‌های ظریف جهان هستی برای گفتگو با انسان برمی‌دارند. خانم کانن اعتقاد دارد که چنین وقایعی تصادفی نیستند، بلکه ارتباطات معناداری هستند که در بافت زندگی جاری هستند. زمانی که شما در مسیر درست گام برمی‌دارید، جهان گاهی به عنوان تایید رفتار و افکار شما نشانه‌هایی بر سر راه شما ظاهر می‌کند. مانند زمانی که به دوستی فراموش شده فکر می‌کنیم و به طور غیر منتظره از او خبری می‌شنویم و یا او را می‌بینیم، و یا اینکه به فرصتی برمیخوریم که کاملاً با تصمیم یا ایده‌ای که در این اواخر در ذهن خود داریم همخوانی دارد. یکی از خصوصیات همزمانی‌ها این است که زمانی که به آنها توجه می‌کنیم، در هر قدم به این نشانه‌ها برخورد می‌کنیم. گویی جهان یا خود برتر ما چشمکی می‌زند که راه خود را ادامه بده. من در هر لحظه در کنار تو هستم. نشانه چهارم دیدن رویاهای تکراری است. رویاهای تکراری از نظر خانم کانن پیام‌های مهمی از اعماق ناخودآگاه ما هستند. آنها می توانند
نمادی از وضعیت احساسی درونی ما باشند. آنها می توانند در رابطه با زندگی‌های گذشته باشند که از اعماق ناخودآگاه برمیخیزند. آنها می توانند ما را به مسائل حل نشده و نقاطی که احتیاج مبرم به توجه و مراقبت دارند و یا نیاز به بعضی از تغییرات هدایت کنند. و همچنین آنها می توانند از بعضی از چشمه‌های توانایی‌ها و استعدادهای استفاده نشده ما پرده بردارند. ولی در هر حال و به هر دلیلی چنین رویاهایی حرفهای مهمی برای گفتن دارند و تکرار یک رویا هرگز بی دلیل نیست، بلکه تلاشی است تا نکته خاصی را به ما نشان دهد. خانم کانن اعتقاد دارد که آنها هرچه هستند بیانی از لایه‌های عمیق‌تر ذهن و ابرآگاه ما هستند. یکی از بهترین روش‌ها برای اینکه دلایل این گونه رویاها را پیدا کنیم، ثبت و نوشتن آنهاست. بهتر است که دفترچه‌ای کنار تخت خود داشته باشید تا پیش از فراموش کردن همه نکات و سمبول‌ها و احساسات و وضعیت‌ها را در آن ثبت کنید. با کاوش در سمبول‌ها و احساسات تکراری می‌توان به بعضی از بخش‌های درونی خود و بعضی از پاسخ‌ها دست یافت. نشانه پنجم به افکار و موضوعاتی اشاره دارد که به طور ناگهانی در ذهن انسان ظاهر می‌شوند و در نگاه اول معمولاً غیر منطقی و یا غیر ممکن به نظر می‌رسند. این افکار اغلب پوچ و یا بی‌معنی تلقی می‌شوند، ولی در واقع آنها را می‌توان ثمره پردازش‌های ناخودآگاه ما دانست. آنها با چشمه‌های خلاق درون و حل مسائل مرتبط هستند، جایی که ناخودآگاه به عنوان یک منبع بی پایان از حکمت و نوآوری عنوان می شود. کارهای خانم کانن روشن می کنند که چگونه این دروازه های فکری به ظاهر غیر منطقی می توانند راهنمای انسان به ایده ها و راه حل های نوآورانه شوند. ذهن ناخودآگاه از محدودیت‌های تفکرات خطی آزاد است و اغلب به شیوه‌های مرموز و غیر متعارف عمل می‌کند. ایده‌ها و افکاری که ذهن خودآگاه ما ممکن است بلافاصله آنها را غیر منطقی و غیر اصولی تشخیص دهد و ارزشمندی آنها را زیر سوال ببرد. نمونه‌ها و شواهدی بیشماری در تاریخ وجود دارند که نشان می‌دهند بارها افکار یا ایده‌هایی که در ابتدا کاملاً بی‌معنی به نظر می‌رسیدند، انسان را به پیشرفت‌ها و تحولات بزرگ و حتی به راه نجات رساندند. از کشف‌های علمی تا آثار بزرگ هنری، بسیاری از نوآوران و ایده پردازان لحظاتی را توصیف کردند که یک فکر یا ایده ظاهراً اتفاقی آنها را به موفقیت‌های چشمگیری راهنمایی کرده است. ولی این جملات مرا به یاد تجربه عجیبی می‌اندازد که مدتی پیش برای خود من رخ داد. تجربه‌ای که نگاه مرا به زندگی و جهان نادیدنی تغییر داد. در بعد ظهر یکی از روزهای گرم و شرجی تابستانی بود. من تازه به خانه رسیده بودم. از گرما و سردرد کلافه بودم و به همین خاطر مسکنی خوردم و دراز کشیدم. دقایقی نگذشته بود که حسی عجیب و بسیار قوی به من دست داد. یکی از دوستان من که مدت زیادی بود که از او بیخبر بودم، ناگهان به خاطرم آمد. سعی کردم او را از ذهنم خارج کنم و بخوابم. ولی حسی سرسخت و نیازی عجیب در خودم حس می کردم که باید او را ببینم. من که از سردرد و خستگی بیقرار بودم، اصلا نمیخواستم از جای خودم حرکت کنم. به همین دلیل چشمانم را به هم فشردم و به پهلوی دیگر غلطیدم. ولی این حس به قدری سمج و سرسخت بود که احساس می‌کردم چیزی از بیرون مرا کنترل می‌کند. حسی که آن را نمی‌شناختم از من می‌خواست که برخیزم. مثل این بود که این افکار اصلاً افکار من نیستند. با حیرت نشستم و با خود فکر کردم آخر چرا با او تماس بگیرم؟
ولی در آخر من مغلوب شدم و بدون آنکه اختیار چندانی داشته باشم گوشی را برداشتم و شماره او را گرفتم. در حین شماره گرفتن با خود فکر می‌کردم که حالا بگم به چه دلیل زنگ زدم. کاش گوشی را بر نداره. ولی او گوشی را برداشت و پیش از اینکه من کلمه‌ای حرف بزنم صدای گریه‌آلود او در گوشی پیچید که میگفت من از دیشب تا به حال همه آسمان و فرشتگان را خسته کردم. از بس التماس کردم که تو را پیش من بفرستد. انگار منتظر من بود. من که گیج و متحیر بودم حال ناخوش او را که دیدم گفتم صبر کن، من تا نیم ساعت دیگه پیش تو هستم و فوراً به سمت او حرکت کردم. زمانی که او را دیدم متوجه شدم که او در چه وضعیتی است و چقدر حضور من در آن لحظات لازم بود. در دل از آن نیروی قوی که منشأ آن را نمیدانم تشکر کردم. برای این موضوع خود من هنوز پاسخی ندارم. گاهی فکر می‌کنم شاید حالتی از تلپاتی بوده، ولی آیا تلپاتی چنین قدرتی دارد؟ یا اینکه این نتیجه دعاهای او، یا شاید فرمانی از خود برتر من و شاید هم همه این موارد در کنار هم بودند. شما چه فکر می‌کنید؟ نشانه ششم. در نشانه ششم ما به ارتباطی که در بیشتر موارد بین سلامت روحی و جسمی ماست می‌پردازیم. این دیدگاه خانم کانن ریشه در قوانین سلامتی انسان دارد. دیدگاهی که علم اپیژنتیک هم از آن کاملا پشتیبانی می‌کند و طبق آن وضعیت فیزیکی بدن ما در بسیاری از موارد سلامت روحی و احساسات داخلی ما را منعکس می‌کند. مشکلات دائمی سلامتی را نباید نادیده گرفت. بیماری‌های جسمی مزمن می‌توانند به زخم‌های عاطفی بهبود نیافته و یا ناپایداری‌های روحی اشاره داشته باشند که شناخت و درمان این مشکلات سلامتی می‌تواند نه تنها به شفای جسمی بلکه به آرامش روحی و به آرامش و بیداری و تحول معنوی انسان منجر شود، به طوری که شفا در یک حوزه منجر به بهبود در بخش‌های دیگر می‌شود. بهترین روش در این مورد توجه و دریافت سیگنال‌های بدن شماست. این به معنای گوش سپردن به علائمی است که بدن به ما نشان می‌دهد. به جای نادیده گرفتن علائم یا درمان سطحی آنها، باید منشأ و ریشه درد ردیابی شود. در اینجا نیز در کنار شیوه سالم زندگی از جمله رژیم غذایی سالم و خواب و فعالیت کافی، انجام مراقبه و تمرین‌های خودآگاهی و تنفس آگاهانه و تمرین یوگا به انسان برای ارتباطی عمیق‌تر با خود و درک گفتگوهای بین بدن و روح خود کمک می‌کند. نشانه هفتم نوعی احساس غربت و بیگانگی است. پارادوکسی که می‌تواند به عنوان تشدید کننده‌ای برای خودشناسی و رشد معنوی در انسان عمل کند. چنین احساسی در آموزه‌های دولورس کانن طنین انداز این اصل مهم است که در اغلب موارد قبل از تحولات شخصی قابل توجه و درک عمیق‌تر خود، دوره‌هایی عجیب از احساس بیگانگی و یا انزوا طلبی در انسان روی می‌دهند. کارهای کانن نشان می‌دهد که احساس بیگانگی چه با دیگران، چه با محیط اطراف خود و یا حتی احساس دوری از خود نه تنها فازهایی از جدایی نیستند، بلکه زمانهایی را برای تأمل عمیق در خود فراهم می‌کنند. در این زمانها ما اغلب خود را ناچار می‌بینیم تا به درون خود توجهی بیشتری کنیم. در این دوره‌های خودکاوی باورها، ارزش‌ها و جوهر و ریشه‌های فکری خود را زیر سوال می‌بریم که این می‌تواند منجر به تغییراتی پایه‌ای در آگاهی ما شود و ما را به سوی بیداری معنوی سوق دهد. نشانه هشتم بیانگر بازتاب تغییرات درون ما بر روابط بیرونی است. تغییراتی که در بسیاری از موارد بازتابی از رشد انسان هستند. این دیدگاه بر این امر توجه دارد که اغلب زمانی که ما به خودشناسی و رشد روحی بالاتری میرسیم، روابط بیرونی ما تغییر میکنند.
این تغییرات می توانند به شکل‌های مختلفی رخ دهند، مانند تغییر در نوع رابطه و صمیمیت بین افراد، پایان یافتن بعضی از روابط و یا آغاز روابط جدید که با خود کنونی هماهنگتر هستند. هیچ کدام از این تغییرات اتفاقی روی نمی دهند. آنها جزئی جدا نشدنی از فرایند رشد شخصی هستند که در انسان رخ می دهد. نشانه نهم ما را وارد دنیای خلاقیت می کند، ولی نه یک خلاقیت عادی، بلکه خلق یا آفرینش یک اثر بزرگ و خاص بر اساس جوششی ناگهانی از درون که اغلب به نوعی شهود و دریافت از سرچشمه خلقت کیهان و خود برتر نسبت داده می شود. دولوروس کانون خلاقیت را نه تنها به عنوان استعداد یا توانمندی می بیند، بلکه آن را بیانی از سوی عمیق‌ترین لایه‌های خود و ارتباط انسان با جهان معنا و پیام‌هایی از خود بالاتر ما می داند که ما را به سوی مسیر و هدف واقعیمان هدایت می کنند. این لحظات اغلب به صورت ناگهانی و غیر منتظره رخ می دهند و شخص ایده‌ها، راه حل‌ها یا بیان‌های هنری را به گونه‌ای خاص دریافت می کند، مانند اینکه چشمه‌ای جوشان از منبعی بی‌پایان که بسیار فراتر از ذهن آگاه است در درون انسان فوران می کند. در طول تاریخ موارد بسیاری وجود داشتند که چنین دریافت‌هایی به پیشرفت‌های قابل توجهی منجر شدند. این لحظات الهام بخش بارها توسط هنرمندان، دانشمندان، نویسندگان و بسیار دیگر تجربه شده‌اند که اغلب در لحظاتی از آرامش و امواج آلفای ذهنی و توجه به درون چنین اتصال‌هایی ایجاد شده‌اند. دهمین و آخرین نشانه احساس و نیاز و تمایل انسان به تغییر است. زمانی که چنین احساسی از عمق وجود انسان برمیخیزد، نشانه ای از آمادگی او برای راهی شدن در مسیر رشد و کمال بیشتر است. از نظر دولوروس کانون، نیاز به تغییر در چنین مواردی مانند یک عامل کاتالیزور برای حرکت به سوی مسیر و هدف واقعی انسان عمل می کند. یک تمایل قوی به تغییر بسیار بیش از یک حس گذرا و کوتاه مدت است. این نشان دهنده نیاز روحی ما به رشد بیشتر و کاوش افقهای جدید است. این را به هر نوع تغییری از تغییر شغلی یا تغییر در روابط گرفته تا سبک زندگی یا باورهای شخصی میتوان تعمیم داد. این نیاز به تغییر ندایی است که ما را به حرکت و کشف فضاها و امکانات جدید دعوت می‌کند. همه دستاوردهای مهم انسان در هر زمینه‌ای میتوان گفت از این نیاز به تغییر سرچشمه گرفته‌اند. چیزی که انسان را برای یافتن افقهای بیشتر و حس بهتر به کاوش و حرکت می‌کشد. با این همه داشتن شجاعت و بینشی باز برای روبرو شدن با ناشناخته‌ها امری ضروری است، چون این به معنای خارج شدن از منطقه امن زندگی خود و روبرو شدن با ترس‌ها و اعتماد به سفری است که پایان آن را نمی‌دانیم.